شب کریسمس بود. زازل پرستن 26 ساله تصمیم داشت بعد از سالها سختی برای اولین بار کریسمس رو همراه با همسر و 3 تا از بچه‌هاش جشن بگیرن. فردا صبح میشه نوبت این بود تا کادوهای کنار درخت کریسمس رو باز کنن. زازل روی مبل نشسته بود. بچه‌ها هم داشتن با شوق و ذوق کادوها رو باز میکردن، اما یه نکته عجیبی وجود داشت. زازل نه لبخند میزد، نه بچه‌ها رو بغل میکرد تا با همدیگه هدایا رو باز کنن و نه اصلا با کسی صحبت میکرد. خیلی آروم و ساکت نشسته بود. یه عینک آفتابی به چشمش زده بود و هیچ تکونی نمیخورد. بچه‌هاش نمیدونستن که مادرشون خواب نیست، بلکه روی مبل مرده. من ریتا هستم و توی این چنل وارد دنیای جنایی میشیم، جایی که حقیقت عجیبتر از خیاله و مرز بین خوب و بد محو میشه. اگر که محتوای جنایی رو دوست دارید، عاشق داستانهای واقعی هستید، میتونید همین الان کانال رو سابسکرایب کنید. اگر که بیننده جدید هستید، اولین بار دارید چهره من رو میبینید و زنگوله کنارش رو هم بزنید تا وقتی ویدیوی جدید آپلود میشه داغ داغ ازش مطلع شید و بیاید برای تماشا. امروز فرصت پیدا کردم، با چارلی اومدم، دیدم یه چند ساعتی خالی دارم. اول اومدم تنها رکورد کنم، بعد دیدم همونجوری که بهتون قول داده بودم اگر که تایم خالی پیدا کنم با چارلی میام، با چارلی اومدم. بریم سراغ پرونده امروز. پرونده امروز در کالیفرنیا توی آمریکا در جریانه و ما بریم به صبح کریسمس سال 2011. صبحی که در واقع امدادگرهای تماس ایمرجنسی دریافت کردن از یک آقایی. این آقا تماس گرفته بود و به امدادگرها گفتش که همسرم یه بلایی سرش اومده، یک اتفاقی براش افتاده. میگه که زنم شب قبل افتاده زمین و به سرش ضربه خورده. اسم همسرش زازل پرستن بود و اسم خود این آقا هم ویلیام توی صحبتش به 911 میگه که فکر میکنم همسرم ضربه مغزی شده و نیروهای امداد بفرستید. وقتی آمبولانس به آدرس میرسه، اون آقایی که تماس گرفته بود همسر زازل ویلیام بیرون آپارتمانشون ایستاده بود و با دست بهشون اشاره کرد که بیایید داخل. اما وقتی تیم امداد وارد خونه شد، یه چیزی به طرز عجیبی اشتباه بود. از لحظه‌ای که پا داخل خونه گذاشتن، فضای سنگین و ترسناکی حس می شد. یه جورایی انگار یه اتفاق خیلی بدی افتاده. همین که یکم نگاه به اطراف انداختن، یعنی بیشتر وارد خونه شدن و فضای خونه رو تونستن دقیق تر ببینن، متوجه چیزی شدن که نفسشون رو بند آورد. خون همه جا رو گرفته بود. همه جا پر از خون بود. هر سطحی که نگاه می کردین روش خون بود. جایی وجود نداشت که خون روش نباشه. روی کلیدای برق، روی کابینت، روی درها، روی دستگیره درها، رو زمین، رو دیوار، همه جا پر از خون بود. خون خشک شده، خون تازه، همه چی داشت داد میزد توی اون خونه که این فقط یک سقوط ساده نبوده. زازل، این زن، بر اساس سقوط ساده این اتفاق براش نیفتاده، با یه سقوط که اینجوری خون تو همه جای خونه پخش نمیشه و قضیه هرچی هست فراتر از این حرف هست. قبل از اینکه ببینیم داستان چیه، بریم تا با خود زازل یک مقداری بیشتر آشناشیم. زازل و دوستاش زیزی هم صدا می کردن. حالا اگر در طول پرونده منم زیزی گفتم یا زازل، هر دوش یک نفر هستن. زازل 26 سالش بود زمانی که این اتفاق براش افتاد. زمانی که امدادگرها رسیدن خونه فقط یک زن 26 ساله بود. متولد 5 سپتامبر سال 85 بود. توی همون کالیفرنیا به دنیا آمده بود. همونجا بزرگ میشه، کل زندگیش رو هم همونجا سپری میکنه. هیچ وقت پدرش رو نشناخت، هیچ وقت نمیدونست پدرش کیه. اما مادرش سایدل همه چی رو براش جبران کرده بود. بهش یک دنیا عشق داده بود، به اندازه یک پدر، به اندازه یک مادر، و همیشه تمام تلاشش این بود که زازل هیچ وقت کمبودی توی زندگیش احساس نکنه.
خانواده‌ای که زازل داخلش بزرگ شد خانواده پرجمعیتی بود. 5 تا خواهر و برادر بودن که زازل یکی از این 5 فرزند بود. دوران بچگیش بین خونه مادرش و خونه مادر بزرگش که خیلی هم این خونه ها به هم نزدیک بودن و خونه خاله ها و عموهاش میگذشت. کلاً ارتباط خیلی صمیمی با اقوام و خانواده‌اش داشت. از همون ابتدا دختر بسیار خلاقی بود، عاشق کارهای هنری بود، از نقاشی گرفته تا طراحی و حتی رقص. همیشه یک عالمه ایده تو سرش داشت. هر جور که شده میخواست خودش رو بیان کنه، استعدادهای خودش رو به دنیا نشون بده، خودش رو مطرح کنه. شخصیتش واقعا خالص و دوست داشتنی بود. همین روحیه هنری و خلاق داشتنش باعث می شد که آدم‌ها باهاش بتونن حس نزدیکی خیلی زیادی داشته باشن و ارتباط عمیقی برقرار کنن. اما وقتی که زازل به سن نوجوانی رسید، مثل خیلی از آدم‌ها که بعد از گذروندن دوران کودکی و ورود به سن نوجوانی دنیاشون تغییر میکنه، دنیای زازل هم تغییر کرد، عوض شد. درگیری‌هاش عوض شد، دغدغه‌هاش، اولویت‌هاش تغییر کرد. درگیر یک رابطه‌ای شد، وارد عشق و عاشقی شد. خیلی علاقه پیدا کرد به این پسر. ما اسمی از این آقا نمیدونیم، نداریم، فقط میدونیم که این ارتباط صمیمی و صمیمی‌تر، عمیق و عمیق‌تر شد تا اینکه زازل توی سن 17 سالگی متوجه شد که بار داره. اما این آقا هر کسی که بود نمیخواست مسئولیت بچه رو قبول کنه. شونه خالی میکنه از زیر بار مسئولیت و زازل 17 ساله میمونه و بچه‌ای که الان باید خودش تنها بزرگ کنه. توی سال 2003 دخترش رو به دنیا میاره، در حالی که خودش آخرای 17 سالگیشه و خب 17 سالگی واقعا سن ترسناکیه برای بچه دار شدن. اما با وجود اینکه یک مادر مجرد بودن، به خصوص یک مادر تینیجر مجرد بودن بسیار سخته، زازل نمی ترسید. زازل با شهامت بچهش رو بزرگ میکنه. این موضوع رو قبول کرده بود که من الان مادرم، مسئولیت این بچه با منه و خیلی هم مادر موفقی بود. با وجود چالش های خیلی زیادی که روبروش بود، اما تمام سعیش رو میکرد تا هیچ کم و کسری برای بچهش نذاره، همون جوری که مادر خودش هم برای زازل هیچ کمبودی نذاشته بود. خیلی سخت تلاش میکرد، تمام وقتش رو وقف دختر کوچیکش کرده بود. میره چند تا شغل مختلف میگیره، خب درس رو رها میکنه. چند تا شغل مختلف پیدا میکنه برای اینکه بتونه خرج خودش و دخترش رو تأمین کنه. توی رستوران‌های مختلف، توی فست فودها کار میکرد، توی فروشگاه‌های لباس فروشندگی میکرد یا حالا هر کار دیگه‌ای انجام میداد. حتی مدتی به عنوان میکاپ آرتیست شروع میکنه به کار کردن، چون استعداد خیلی خوبی هم توی میکاپ کردن داشت. علاوه بر تمام این کارا، هر از گاهی که یه پروژه‌ای به پستش میخورد، هر از گاهی که میتونست یه همچین به قول معروف شوتینگی رو قبول کنه، به خاطر زیبایی واقعا خیره کننده‌ای که داشت توی مدلینگ هم وارد شده بود و به عنوان مدل هم فعالیت میکرد. خیلی طرفدار جامعه کویر بود، دوستان بسیار زیادی از جامعه کویر داشت، خیلی باهاشون توی فضای مجازی عکس منتشر میکرد. نمیدونم که آیا خودش هم جزو جامعه کویر بود یا نه، اما میدونم که دوستهای خیلی زیادی از این جامعه داشت. عاشق شبکه‌های اجتماعی بود، مخصوصاً فیسبوک که خب البته اون زمان فیسبوک بسیار هم محبوب بود و بیشترین استفاده ازش میشد، مثل اینستاگرام الان. همیشه عکسایی که توی فیسبوک از خودش میذاشت عکسای خیلی قشنگی بود، عکسایی بود که برای شوتینگ ها و مدلینگ ازش گرفته شده بود، عکسایی بود که زازل سر و وضع خیلی جذابی داره، یک زن قوی رو شما میدیدید توی عکس ها، یک زن جذاب، یک زن باهوش. یه بار یه عکسی گذاشته بود، یه فوتوشوتی بود با بیکینی و زیرش نوشته بود mean but sexy with it. میدونست که خودش چقدر جذابه و خب از حق هم نگذریم، یکی از بخش‌های قشنگ شخصیتش همین موضوع بود که با وجود ظاهر زیبایی که داشت، اما شخصیت و منر بسیار دوست داشتنی هم داشت. خودشو چست نمی‌کرد، خودشو نمی‌گرفت. حتی با وجود اینکه الان یک مادر مجرده و خب طبیعتاً مسئولیت‌های سنگین‌تری داره، هیچ وقت از زیبایی و سلف کیر برای خودش غافل نمی‌شد.
مادر بودن براش بسیار تجربه لذت بخشی بود. از هر ثانیه‌اش، از هر لحظه‌اش لذت می‌برد. اما به اون معنا هم نبود که تمام زندگیش رو بذاره کنار و فقط بخواد به بچهش اهمیت بده. چون خب باید بین هر چیزی تعادل ایجاد شه دیگه. هر از گاهی اگر زمان پیدا می‌کرد، بچهش رو پیش مادرش می‌ذاشت، با دوستاش وقت می‌گذروند، میرفت بیرون. در واقع میخوام بگم اون زندگی اجتماعی خودش رو داشت، این تعادل رو برقرار میکرد. یه شانسی هم که آورده بود به خاطر اینکه خونش نزدیک خونه مادرش بود اون زمان، خب خیلی راحت میتونست این کار رو بکنه. میتونست برای چند ساعت بچه رو بذاره پیش مادرش، به جای اینکه حتی بخواد پرستار بچه بگیره، بره یه چند ساعتی برای خودش استراحت کنه از به هر حال مسئولیت‌های سخت مادر بودن، پدر بودن، دور شه و بعد با انرژی دوباره برگرده. از زندگیش رضایت کامل داشت. احساس نمی‌کرد چیزی کم و کسر داره توی زندگیش تا 5 سال بعد. زمانی که 22 سالش بود، مجدد میفهمه که باردار شده. پدر این بچهش هم مشخص نیست. اون آقا، حالا هر کسی که بوده، نمیخواسته مسئولیت قبول کنه و باز زازل میمونه و بچه دومی که پدرش معلوم نیست، پدر نداره و خودش باید هم مادر باشه برای این بچه هم پدر. بعضیا توی این پرونده میگن که پدر دوم بچهش هم همون پدر اول بچهش بوده. زازل با این آقا در ارتباط بوده. نمیدونیم، این در حد شایعه است. بعضی ها هم میگن نه، این دوتا کلن آدم‌های متفاوتی بودن که زازل توی خط زمانی متفاوتی باشون آشنا شده. نمیدونیم، به هر حال اینا همه در حد حرفه و سند و مدرکی براشون وجود نداره. اون چیزی که مهمه خود زازله که برای فرزند دومش هم هیچ کم و کسری نذاشت توی زندگی و مثل بچه اولش تمام تلاشش رو میکرد تا بهترین زندگی رو بهشون بده. اینکه یک نفر یک مادر مجرد باشه به اندازه کافی توی جامعه سختی داره و سختی‌های خیلی زیادی هم داره. خب هممون از این موضوع آگاه هستیم. به علاوه این که اون زن یک زن رنگین پوست باشه، بلک باشه و قراره با کلی کلیشه های ناعادلانه روبرو بشه. اما زازل با تمام این مسائل مبارزه میکرد. سیبیلینگ‌هاش، خواهر و برادرهاش، آنکل‌هاش، اینا همه عاشق زازل بودن، عاشق بچه‌های زازل بودن. تلاش می‌کردن که نذارن زازل توی این مسیر تنها باشه، نبود پدرشون رو بچه‌هاش حس کنن. خلاصه این که این زن بدون وجود هیچ مردی توی زندگیش 2 دختر کوچیکش رو به تنهایی داشت بزرگ می‌کرد. خیلی موفق. اما این وضعیت امن توی زندگیش متاسفانه قرار نبود دائم باشه. همون سال وقتی دختر دومش تازه متولد شده بود، با یک مردی آشنا میشه به نام ویلیام والاس، همون شخصی که ما هم اول پرونده ازش صحبت کردیم. ویلیام یه کارگر ساده توی اسکله بود. 26 سالش بود. اون هم توی کالیفرنیا به دنیا آمده بود و بزرگ شده همونجا بود. 4 سال از زازل سنش بزرگتر بود. برعکس زازل که از نظر خانوادگی مادرش خیلی ساپورتش کرده بود، زندگی ویلیام زندگی بسیار سختی بود. شرایط خیلی سختی رو پشت سر گذاشته بود. پدر ویلیام بعدها میگه ویلیام خودش رو بزرگ کرده. یعنی ببینید چقدر این آدم توی دوران کودکی و نوجوانیش تنها بوده که خودش رو بزرگ کرده به گفته پدرش. همین تربیت سخت باعث شده بود که از اون سن پایین مستقل بودن رو یاد بگیره. الان چند ماهه که با هم آشنا شدن. این چند ماه مدت خیلی کوتاهیه، اما زازل بسیار از ویلیام خوشش اومده بود. میبینه که خب ویلیام یک مرد بسیار مستقل، خود ساخته است، آدم محکمیه و برای زازلی که هیچ وقت توی زندگیش ثباتی توی روابطش ندیده بود، برای زازلی که هر بار از هر مردی باردار شده بود طرف سریع فرار کرده بود، دیدن این خصوصیات اخلاقی خیلی جذاب بود. برای همین بعد از گذر چند ماه قبول میکنه که ویلیام بیاد و همخونه‌شه، یعنی کلا نقل مکان کنه تا با زازل با هم دیگه زندگی کنن. زازل عاشق ویلیام شده بود و وقتی شما عاشق باشی خیلی وقتها رد فلگز رو نمیبینی. چیزهایی که واقعا خط قرمز، واقعا یک پرچم قرمز در روابط شما به چشمت نمیاد و این اتفاق برای زازل هم افتاده بود. اون رد فلگزی که ویلیام داشت نشون میداد و زازل اصلا نمیدید تا
روزی که برای اولین بار ویلیام دست بلند میکنه روی زازل. این دست بلند کردن واقعا افتضاح بود. یعنی در این حد نبود که حالا بگم با هم یک آرگومنتی داشتن، ویلیام مثلا یه چک زده تو گوش زازل. نه، یه چیز خیلی خیلی افتضاح تری بود. این دست بلند کردن انقدر شدید بود که وقتی زازل میره خونه مادرش، پیش مادر و مثلا حالا بقیه سیبیلینگ ها و دوستاش، نمیتونستن چهرش رو تشخیص بدن، صورتش رو نمیتونستن بفهمن که این واقعا همون زازل ماست. صورتش پر از ورم بود، پر از کبودی بود، یه دسته گنده از موهاش کنده شده بود، ورمهای شدید توی اقصی نقاط بدنش دیده میشد و انقدر وضعیتش خراب بود که واقعا باید میبردنش بیمارستان. اما زازل میگه که مثلا ولش کنید، اشکال نداره و فکر میکرد که ویلیام یک لحظه کنترل خودش رو از دست داده و دیگه این اتفاق نمیفته. اما خیلی اشتباه میکرد، چون کتک‌های ویلیام بارها و بارها تکرار میشه. هر بار که زازل تلاش میکرد از این رابطه بیاد بیرون، ویلیام یه راهی پیدا میکرد تا دوباره بکشونتش داخل رابطه. هر بار که تلاش میکرد پای پلیس رو بکشه وسط، ویلیام به گهخوری میافتاد و میگفت که اشتباه کردم، غلط کردم، شکر خوردم، گه خوردم، زنگ نزن به پلیس. یکی دیگه از دعواهای خیلی شدیدشون رو، در واقع دعوا که نه، یکی دیگه از کتک‌های خیلی شدیدی که زازل میخوره رو میخوام براتون تعریف کنم. یه بار ویلیام از خونه رفته بود بیرون و حالا رفته بود هر جایی رو حسابی مست کرده بود. زازل هم توی حموم بود، داشت برای خودش توی وان حموم خوابیده بود و داشت حموم میکرد. دوش که نمیشه دیگه، حموم میکرد. ویلیام میاد، خیلی مست بود و شروع میکنه سر یه چیز الکی و بیهوده با زازل دعوا کردن. شروع میکنه داد و بیداد کردن. این دعوا رو انقدر ادامه میده که زازل همونجوری که توی وان نشسته بود از موهای زازل محکم میگیرتش، کلش رو میکوبونه به وان و از همون موهاش میکشتش از وان بیرون، روی زمین میکشتش. زازل جا سرش حالا مشخص نیست که میخوره به زمین یا میخوره به لبه وان و یه حالت نیمه هوشیار براش به وجود میاد. اما با وجود اینکه هوشیاری کامل نداشت، با وجود اینکه تقریباً بیهوش شده بود، ویلیام همچنان بالای سرش وایساده بود و داشت با حرفهای بسیار رکیک فریاد میزد سرش و خیلی از حرفاش هم تهدید این بود که انقدر ازت عصبانیم که میخوام بکشمت. انقدر اون روز زازل رو زده بود، واقعا انگار قصد داشت مرگش رو رقم بزنه، واقعا قصد داشت بکشتش. ولی نکته عجیبتر و دارکتر اینه، با وجود این که میدید زازل دیگه تکون نمیخوره و خب میتونست احتمال بده که نکنه مرده، باز هم دست بر نمیداشت و به کتکهاش ادامه میداد. همینطوری مشت و لگدی بود که روی زازل پیاده میکرد. زازل برای چند دقیقه کامل از هوش رفته بود. بعد از چند دقیقه وقتی به هوش اومد، بالاخره میتونه که از خودش دفاع کنه. شروع میکنه تقلا کردن، التماس کردن، میگه که خواهش میکنم منو نکش، بذار زنده بمونم. کار به جایی رسید که مجبور شد بدون اینکه حتی لباس درست حسابی تنش کنه، تقریبا نیمه برهنه، همون جوری خیس از خونه فرار کنه. زنی که از همون فرار کرده، خیس و نیمه برهنه تو خیابونای تاریک به دنبال یه همسایه یا رهگذری داره میگرده که به پلیس زنگ بزنه تا جونش رو نجات بده. مردی که باهاش زندگی میکرد، مردی که دور و بر بچه‌هاش بود، تبدیل شده بود به یک تهدید روزانه برای جونش و زازل هیچ چاره‌ای نداشت، نمیتونست از این رابطه بیرون بیاد. بالاخره زازل موفق میشه حالا توی خیابون یه رهگذری رو پیدا کنه یا سراغ یک همسایه‌ای بره، با پلیس تماس بگیرن. پلیس میاد و وقتی که میرسه خونه میبینه که ویلیام نیست. ویلیام فرار کرده بود، احتمالاً به خاطر اینکه خودش میدونست این بار خیلی گند زده، خیلی خراب کرده و تا حد اقدام به مرگ برای زازل پیش رفته. زازل خونه میمونه تا هوا روشن میشه، صبح میشه و اون موقع میبینه که ویلیام پاشو گذاشته تو خونه. همون موقع مجدد با پلیس تماس میگیره و پلیس میاد تا ویلیام رو دستگیر کنن. ولی چیزی که این وسط باور نکردنیه اینه که ویلیام فقط 19 روز فرستاده شد زندان. فقط 19 روز حکم دادن به مردی که تا پای مرگ دوست دخترش رو کتک زده بود.
و ما این چرخه کثیف، این چرخه مسموم رو دیدیم دیگه. جدی نمیگیرن مسائل رو بین خیلی از زوجها تا زمانی که یک اتفاق جدی بیفته. این یکی از ضعف‌های سیستم قضایی در خیلی از کشورهاست. من یه آماری داشتم برای این پرونده میخوندم. این آمار میگفت که زنها به طور میانگین 7 بار تلاش میکنن تا بتونن از یک رابطه خشونت‌آمیز خارج بشن. زازل هم 3 سال بعد از اون حمله وحشتناک تو همین چرخه دردناک گرفتار شده بود. درسته که یه نوع اردر محافظتی علیه ویلیام گرفته بود، اما بعد از اون 19 روز زندان ویلیام انگار همه تلاشش رو داشت میکرد که دوباره به زندگی زازل برگرده. زازل اولش نمیخواست دوباره بهش فرصت بده، اما ویلیام زرنگتر از این حرفا بود و راهش رو پیدا کرده بود. توی یکی از دوره هایی که به خاطر دزدی و مواد مخدر دوباره افتاده بود زندان، ادعا میکنه که من توی زندان خدا رو پیدا کردم. ادعا میکنه که دیگه تغییر کردم، یه آدم دیگه شدم، یک مسیحی متولد شدم، غسل تمدید کردم، نه اسمشو دارم درست میگم یا نه، غسل تمدیده نمیدونم، خلاصه آره غسل کردم و الان دیگه زندگیم وقف ایمان شده. انقدر با زازل راجع به این موضوع صحبت میکنه، انقدر پافشاری میکنه، انقدر قوی بهش نشون میده که ببین من دیگه آدم مؤمنیم، من آدم با ایمانیم. اون ویلیامی که قبلا میشناختی مرد، چوس شد رفت هوا. اینقدر احساساتش رو به زازل نشون میده، مثلا خیلی فلرت میکرد، خیلی قربون صدقش میرفت، کارهایی میکرد که قبلا اصلا انجام نمیداد، که زازل با وجود تمام دردهایی که کشیده بود قبول میکنه این آدم دوباره وارد زندگیش شه. خب این رو هم فراموش نکنیم، زازل از ابتدا با عشق با این آدم وارد رابطه شده بود. رابطهشون رابطه اونجوری نبودش که در و همسایه به هم معرفیشون کنه و الان با خودش میگه که اوکی شاید واقعا ویلیام تغییر کرده، بذار من بهش یک فرصت دیگه بدم با وجود تمام دردهایی که این آدم به من وارد کرده. خیلی از زندانی ها وقتی میرن زندان و میان بیرون تغییر میکنن توی زندان و خب این مورد زیاد دیده شده، ولی سوال اینجاست که آیا ویلیام هم واقعا تغییر کرده بود؟ حقیقتا نه. ویلیام داشت فیلم بازی میکرد، ولی خب زازل اینو نمیدونست و این ترفندش روی زازل جواب داده بود. جوری شده بود که تا زمانی که توی زندان بود زازل مدام میرفت ملاقاتش، مدام میرفت به دیدنش و حتی توی اکتبر 2010 وقتی از زندان میاد بیرون مجدد نقل مکان میکنه به خونه زازل. رابطهشون دوباره از سر گرفته میشه و خیلی طول نمیکشه. بعد از گذر چندین روز و چند هفته اون نقاب من یک مرد مؤمنم و من تغییر کردم و من یک دل نصد دل عاشق توام و اون ویلیام مرد برداشته میشه. ویلیام دوباره خشونت‌هاش رو شروع میکنه، دوباره کنترلگریش رو از سر میگیره، دوباره شروع میکنه به کتک زدن زازل. اما میشه گفت این بار خیلی شدیدتر، با عصبانیت بیشتر. انگار یک کینه‌ای به دل گرفته بود که ببین من به خاطر تو افتادم زندان، من به خاطر تو بعد از 19 روز زندان که اومدم بیرون با آدم‌های دیگه برخوردم و باز یه خلافی کردم افتادم زندان، تو زندگی منو داغون کردی، منم حال تو رو میگیرم. پستای زازل توی فیسبوک اولش پر از شادی و حس خوب بود. منظور از اول زمانیه که هنوز با ویلیام آشنا نشده بود یا اوایل آشنایش با ویلیام بود. مثلا یه پستش بود که زیرش نوشته بود، زیر اون عکسش، امروز یه روز فوق‌العاده است، حس خیلی خوبی دارم. امروز این حس رو به آدم میده که آدم خوشبختی واقعی رو میتونیم توی خودمون پیدا کنیم. خب چقدر این جمله پر از امید و وایب خوبه. اما کم کم این نوشته های شاد جای خودشون رو به جمله هایی پر از درد و ناراحتی دادن. زازل شروع کرد به نوشتن احساساتش، شروع کرد به نوشتن دردهاش توی فیسبوک. می نوشتش که چقدر توی این زندگی داره به من بی احترامی میشه، چقدر از دروغ بدم میاد، چقدر به من داره دروغ گفته میشه و رسما یه جاهایی اشاره میکرد که من بازیچه دست ویلیام شدم. ویلیام نه تنها دوباره کتک زدنهای زازل رو شروع کرده بود، بلکه خیانت کردن به زازل رو هم شروع کرده بود. چند باری که
گوشیش همینجوری مثلا توی خونه بود، زازل رفته بود داخل گوشیش و دیده بود که این با چندین و چند زن مختلف چت‌های خیلی سکسی کرده و قشنگ معلومه که خب با این زنا یک ارتباط جنسی داشته و مثلا قبلا همون دیدن تو همین چند روز اخیر و رابطه جنسی برقرار کردن. اتفاقا این چیزا رو به روی ویلیام هم میاره، اما هر بار که به روش می آورد ویلیام به جای قبول کردن میگفت نه، تو توهم زدی، تو متوهمی، تو مشکل داری، تو دیوونه ای، اشتباه میکنی، تو بددلی. خیلی جاها به زازل میگفت تو داری حساسیت‌های الکی نشون میدی. حالا اینا رو مردی داره میگه که خودش انقدر روی زازل حساس بود که اگر سوسک نر از کنار در ورودی خونهشون رد میشد زازل رو کتک میزد، به خاطر اینکه چرا سوسک نر بود از کنار در خونه ما رد شد، چرا سوسک ماده رد نشد. یعنی یک مردی که خودش انقدر کنترلگر و بددله حالا داشت در حال خیانت کردن به دوست دخترش میگفت تو متوهمی، تو تو حساس شدی. از یه جایی به بعد وقتی میزان خیانت‌هاش زیاد شده بود و دیگه واقعا نمیتونست این حرفو بزنه، واقعا دیگه خودش هم روش نمیشد، هنوز به اون درجه از وقاحت نرسیده بود که تو چشمای زازل نگاه کنه و بگه که نه تو داری توهم میزنی، ترفندش رو عوض میکنه، شروع میکنه تقصیرها رو گردن زنهای دیگه انداختن. میگه ببین تقصیر من نیست، زنا میان دنبال من. میگه زنا حسودیشون میشه به رابطه من و تو و تلاش دارن که رابطه من و تو رو خراب کنن. در واقع هر اتفاقی توی زندگیشون میافتاد و باعث و بانیش ویلیام بود، ویلیام خودش رو قربانی نشون میداد و تلاش میکرد از زیر بار مسئولیت رفتارهای غلطش شونه خالی کنه و همه چیزو بندازه گردن این و اون. زمین و زمان مقصر بودن به جز خودش. از اون طرف شروع میکنه ذهن زازل رو بسیار زیاد دستکاری کردن. شروع میکنه یک دنیای بسته‌ای درست کردن برای زازل، یه حالتی که ارتباطات زازل کم شه با آدم‌های اطرافش، با این حرف‌هایی که کل دنیا انن، ما با کسی نباید ارتباط برقرار کنیم، ما چند سر و گردن از بقیه بالاتریم و اینجوری داشت ذهن زازل رو دستکاری میکرد. این حالا در حالیه که خودش روابطش رو داره، ارتباطات مختلفش رو داره، حالا از خیانت، دوستهاش، هر رابطه دیگه‌ای، و فقط واسه زازل اینجوری بود که تو بشین تو خونه و تو یک محیط بسته‌ای بمون، دنیا دنیای امنی نیست. میگفت که من و تو فقط به همدیگه میتونیم اعتماد کنیم، کل دنیا بر علیه ما هن. و یک نکته ترسناک در رابطه با افرادی که کنترل کننده ذهن شما هستن بگم، میدونم که الان برای خیلی ها این سوال یا حتی این احتمال پیش میاد که زازل چرا مثلا انقدر حالا هر چی بود که حرفهای این آدم رو گوش میکرد. نه، واقعیت نمیدونم چند تا از شماها تا به حال توی زندگیتون با اشخاص کنترلگر روبرو شدید. حالا خوشبختانه من خودم این تجربه رو نداشتم، اما خیلی از اطرافیانم رو دور و برم دیدم یا مقاله های خیلی زیادی راجبش خوندم و مطالعه کردم. افراد کنترلگر به این سادگی که ما داریم ازش صحبت میکنیم رفتار نمیکنن. خیلی با سیاست، با صبر، با حوصله وارد پوست و استخونتون میشن، وارد بند ذرات مغزتون میشن و واقعا ذهنتون رو دستکاری میکنن. نقاط ضعف شما رو پیدا میکنن، احساساتتون رو پیدا میکنن، بدونن به چه چیزهایی حساس ترید، چه چیزهایی رو دوست دارید، چه چیزهایی رو دوست ندارید و به وقتش میدونن که باید رو کدوم دست بذارن و چجوری ذهن شما رو بازی بدن. مثل یک آشپز ماهر که میدونه باید مثلا چه سبزیجاتی رو چقدر تفت بده، ادویه رو کی بریزه کی نریزه، نمیدونم کی زیر غذا رو زیاد کنه کی زیر غذا رو کم کنه. این اشخاص هم دقیقاً میدونن که کی باید روی چه مواردی توی شخصیت طرف مقابلشون دست بذارن، روش مانور بدن که حسابی ذهنش رو مورد بازی قرار بدن و آمادهش کنن برای رفتار کنترلگرانه خودشون. انقدر این رفتار ویلیام افتضاح میشه که زازل کاملا تحت تاثیر رفتار ویلیام قرار میگیره و توی یک دوره‌ای میفته دنبال پیدا کردن این زنهایی که افتادن دنبال ویلیام. حالا در واقع اینطوری نبود، در واقع ویلیام بود که افتاده بود در چون بقیه و داشت له له میزد، ولی خب اون داشت برعکس اینو نشون میداد به زازل دیگه. و باور زازل این بود که الان کل زنا تو دنیا دنبال ویلیامن و من باید این زنا رو پیدا کنم.
حتی خیلی وقتها وارد اکانت فیسبوک ویلیام میشد، مثلا چتش رو با این زنا پیدا میکرد، میرفت توی فیسبوک باهاشون درگیر میشد. خیلی وقتها خود ویلیام میومد و یه سری از چت‌هاشو به زازل نشون میداد، حالتی که ببین این زنه میخواد با من لاس بزنه، بیا تو برو جوابشو بده. ویلیام تمام مدت طوری وانمود میکرد که همه زنا دنبال منن، فضای رقابتی به وجود آورده بود و از این فضای رقابتی خیلی لذت میبرد. حال میکرد که میدید دوست دخترش در حال جنگیدن با زنهای دیگه برای این مثلا چوس آقا و حس خوبی بهش دست میداد دیگه، حس مهم بودن، حس خفن بودن، جذاب بودن، هنسام بودن، هات بودن رو میتونست احساس کنه. بیدش بری به یکی از همون زنا بابا بگو چوس آمدی سیفونم بکش روش، مردی که متوهمو. یکی از پستایی که زازل گذاشته بود پر از خشم و ناراحتی بود. زیرش نوشته بود من نمیفهمم چرا بعضیا، از این بعضیا منظورش بعضی از زنا بود، اینقدر احمقن. واقعا دوست دارم بزنم داغونشون کنم. و خیلی عجیبه که دوستهای زازل هم توی کامنت ها داشتن از زازل و از صحبتهاش دفاع می کردن و می نوشتن که آره واقعا چرا این زنان نمیرن دنبال مردای خودشون، چرا باید بیان سراغ تو. در واقع ویلیام نه فقط زازل رو بلکه ذهن دوستهای زازل رو هم تونسته بود دستکاری کنه، تونسته بود به این باور برسونتشون که مشکل از بقیه زناست، نه از من ویلیام، نه از منی که قول وفاداری دادم و بارها و بارها این قول رو توی این رابطه شکوندم. در کل که هیچ کس توی روابطش خیانت رو نمیپسنده و خیانت رو دوست نداره. حالا خیانت توی هر رابطه یک چیز تعریف شده، کلی کلمه خیانت منظورمه. اما یک چیزی رو بهتون بگم، خیانت مردهای معمولی با خیانت مردهای کنترلگر خیلی فرق داره. بگیم مردهای خشونت طلب و کنترلگر بهتره. اینجور مردا خیانت رو برای خودشون و برای اطرافیانشون توجیه میکنن، چون فکر میکنن که این حق ماست، ما حق این رو داریم که با آدمهای دیگه بریم، اما پارتنر ما نه، این حق رو نداره. حتی از لو رفتن خیانت هاشون مثل بقیه آدم ها، مثل بقیه مردها نمیترسن، چون باورشون اینه که ما کاملا شرایط رو تو دستمون گرفتیم، کنترل همه چیز تو دست خودمونه و حتی اگر لو بریم هم میدونیم چجوری پارتنر رو بشونیم سر جاش و تو مشتمون نگهش داریم. زازل هم توی این چرخه سمی گیر افتاده بود و هنوز امید داشت که شاید ویلیام تغییر کنه. زازل بارها تلاش کرد تا از این رابطه بیاد بیرون، اما هر بار ویلیام با مهارت‌های خاصی که داشت ذهنش رو دستکاری می‌کرد و نمیذاش این اتفاق بیفته. خیلی وقتا ازش عذرخواهی می‌کرد، با قول و وعده وعیدایی که اصلا هیچ وقت هم عملشون نمی‌کرد سعی می‌کرد زازل رو نگه داره. اما از یه جایی به بعد وقتی که می‌بینه دیگه این عذرخواهی کردن ها فایده نداره و زازل اینجوریه که نمیخوام دیگه، عذرخواهیات الکی شده، دستش رو شده بود، شروع میکنه زور نشون دادن، شروع میکنه زازل رو تهدید کردن و این تهدیدها از یه جایی به بعد دیگه تهدیدهای عادی نبود، تهدید به قتل میشه برای زازل. زازل میدونست که ویلیام نه تنها خودش خطرناکه بلکه آدمهای خطرناک و خلافکار و ترسناکی هم دور و بر خودش داره، آدمهایی که میتونن خیلی راحت به زازل آسیب برسونن، آدمهایی که میتونن انقدر راحت این آسیب ها رو برسونن که حتی رد پایی از خودشون به جا نذارن. خب ترس از این که نکنه این آدم سر من و بچه هم یه بلایی بیاره باعث میشد که توی این رابطه جهنمی بمونه. توی سال 2011 زازل میفهمه که از ویلیام بار داره و پیش خودش این فکر رو میکنه که شاید ویلیام با علم بر این که من الان دیگه پدر هستم، درسته 2 بچه های زازل رو هم توی رابطه قبول کرده بود اما خب پدرشون نبود دیگه، و زازل با خودش میگه شاید الان با علم بر این که من الان خودم دارم پدر یک بچه‌ای میشم دست از این خشونت‌هاش برداره، دست از این کنترلگری‌هاش برداره و یک تغییری توی خودش و زندگیمون به وجود بیاره. اما خب سخت در اشتباه بود. الان که زازل باردار شده ویلیام حتی داره بیشتر از قبل خشونت به خرج میده. زازل بارداری بسیار سختی داره، برای اون 2 بچه دیگهش انقدر دوران بارداریش سخت نبود. خب یکی از اصلی ترین دلایلش اینه که
خیلی تحت آسیب روانی بود توی این چند سال اخیر و اینا همه توی چرخه بارداری تاثیر داره. همینطوری داشت بارداری خیلی سختی رو تحمل میکرد. از اون طرف ویلیام هم بسیار براش سخت میگرفت و خیلی هم کتکش میزد. زنی که الان بارداره رو شدیداً کتک میزد. یه بار انقدر بدجور زازل باردار رو کتک میزنه که با همون لباسهای تو خونگیش از خونه فرار میکنه، به یک فروشگاهی پناه میبره فقط برای اینکه دیگه زیر دست و پای ویلیام نباشه و بر اثر زیاد کتک خوردن جون خودش و بچهش به خطر نیفته. یه بار دیگه توی یکی دیگه از درگیری‌هاش با ویلیام انقدر بدجور چک میزنه تو گوشش که پرده گوشش آسیب میبینه و انقدر دردش شدید بود که مجبور میشن ببرنش بیمارستان. برسیم به آگوست 2011. زازل وضعیتش توی بارداری بدتر شده، بارداری سنگین تری رو هی داره تجربه میکنه و دوباره یک حمله وحشیانه از سمت ویلیام بهش اتفاق میفته. این بار با مادرش تماس میگیره. مادرش میاد دنبالش تا زازل رو ببره ولی میبینه که زازل توی خیابونه. به یه حالت جنینی روی زمین دراز کشیده بود. بدنش پر از کبودی بود. حتی روی شکمش جایی که بچهش داره داخلش رشد میکنه پر از کبودی بود. مشخص بود که همین چند دقیقه پیش ویلیام شدیداً کتکش زده. زازل به این نتیجه میرسه که یه چیزی باید تو زندگی من تغییر کنه. این زندگی اون چیزی نیست که من براش رویا پردازی کرده بودم. اون چیزی نیستش که من همیشه تو ذهنم داشتم. من همیشه یک زن مستقل بودم. آرزوهای خیلی بزرگی برای آیندم داشتم. حتی تا قبل از آشنایی با ویلیام داشتم همه چیز رو خیلی عالی جلو میبردم. ولی الان زندگیم شده این که فقط زنده بمونم تو دستای این آدم. شبا که سرم رو بالش میذارم خوشحالم از این که امروز رو هم نمردم و حالا شاید فردا رو چشمامو باز کنم فردا رو ببینم. برای همین این بار مصمم‌تر از قبل تصمیم میگیره که مسیر زندگیش رو عوض کنه. پیش خودش میگه برای این که من بتونم مشکلات این رابطه رو بفهمم، برای این که بتونم جلوی ویلیام وایسم و به اصطلاح با خشونت خانگی مقابله کنم باید علم خودم رو ببرم بالا. خب تحصیلات دانشگاهی هم نداشت دیگه. میره توی دانشگاه ثبت نام میکنه به عنوان مشاور خشونت خانگی، هم فکر میکنم معادلی داره. در واقع میره که آموزش ببینه، هم برای بالا بردن آگاهی و اطلاعات خودش، هم برای اینکه این چیزها رو یاد بگیره و بتونه توی جامعه آگاهی رسانی انجام بده برای زنان دیگه، زنانی که مثل خودش توی رابطه سمی گیر کردن. در ابتدا ویلیام چاره‌ای نداشت جز موافقت کردن. زازل بهش میگه من میخوام برم درس بخونم توی دانشگاه و ویلیام هم خریکی باشه که بخواد جلوشو بگیره. مجبور بگه باشه. حتی با هم قرار میذارن روزهایی که من دارم میرم درس بخونم تو باش و از بچه‌ها مراقبت کن و ویلیام در ظاهر قبول میکنه. چند تا کلاس رو زازل شرکت میکنه، یعنی تایم خیلی طولانی هم نمیگذره تا اینکه ویلیام رفتارش تغییر میکنه. بعد دلیاش شروع میشه زیر اون حرف و تعهد و قولشون میزنه که من باشه خونه میمونم، از بچه‌ها مراقبت میکنم. هی بهانه می آورد میگفت من نمیتونم از بچه‌ها مراقبت کنم، مراقبت بچه‌ها کار خودته، کار من نیست. یک سره به زازل زنگ میزد، سر کلاس‌ها یک سره چکش میکرد. خیلی بددل شده بود، همش حالتی بود که وای تو الان داری با بقیه همکلاسی‌هات لاس میزنی. ذهنش مریضه دیگه. ذهن وقتی خراب باشه شما به هر چیزی میتونی بدبین بشی. مدام میخواست بدونه الان زازل کجاست، با کیه، چه کلاسی، چه زمانی شروع میشه، با کی حرف زد، با کی حرف نزد. و استقلال زازل برای ویلیام یک ترس خیلی بزرگی بود، یک کابوسی بود. اصلا خوشحال نبود از اینکه میدید زازل الان داره میره دانشگاه و دوباره داره تبدیل میشه به همون زن مستقلی که قبل از آشنایی با ویلیام شخصیتش شکل گرفته بود. اما زازل زیر بار نمیره، درس رو کنار نمیذاره و ویلیام هم میبینه خب چاره‌ای نداره جز این که این موضوع رو قبول کنه. یه مقدار دیگه بزنیم جلو یه چند ماه و برسیم به 7 نوامبر سال 2011. برخلاف این که خانواده زازل بسیار مخالف بودن، بسیار از ویلیام متنفر بودن، یعنی اصلا با این آدم کامل قطع ارتباط کرده بودن، میگفتن که حیوان وحشی و درنده، رفتارش از ویلیام محترمانه تره.
اما زازل تصمیم میگیره که با ویلیام ازدواج کنه. زازل فکرش، منطقش این بود که ازدواج با ویلیام مسائل بین ما رو تغییر میده. اگر که این آدمی که حالا ادعای مذهبی بودن کرده در برابر خدا به صورت قانونی به عنوان همسر برای من شناخته شه و من رو قانونی در برابر خدا به عنوان همسر خودش قبول کنه، شاید یک مقدار رفتارش عوض شه، حس امنیت بیشتری رو بتونه بین ما دو نفر برقرار کنه، حسادت ها و این پارانویا بودنش تموم شه، کمتر شه. ولی واقعیت خیلی تلختر از اون چیزی بود که زازل تصور میکرد. ویلیام از ازدواج فقط یه چیز رو یاد گرفت: مالکیت بیشتر روی زازل. حالا الان دیگه قشنگ با قاطعیت زور میگفت، یعنی حالتی که انگار تو جنس منی، سند تو به نام من زده شده. احساس میکرد بیشتر از همیشه الان روی زازل حق داره، سهم داره. میگم قشنگ انگار یک شیئی زازل و سند این شیء به نام ویلیام خورده. نتیجهش چی شد؟ توی همون شب عروسیشون زازل رو به قدری کتک میزنه که زایمان زود هنگام برای زازل اتفاق میفته. چند هفته قبل زازل توی فیسبوک پر از امید درباره بچهش حرف زده بود، پست گذاشته بود. برای اولین بار قرار بود مادر یک پسر بشه. 2 بچه‌های قبلیش دختر بودن، این فرزندش پسر بود. یه عکسی از خودش و شکمش کنار یه نقاشی دیواری پست کرده بود، نوشته بودش که این اثر هنری رو خیلی دوست دارم، به نظرم خیلی قشنگه، نمیدونم پسرم هم قراره هنرمند بشه یا نه. این امیدایی که زازل داشت نشون میداد که با وجود تمام سختی‌های توی زندگیش، زازل هنوزم به آینده بچه‌هاش امیدوار بود. امید داشت به این که بتونه زندگی رو تغییر بده و برای بچه‌هاش آینده بهتری رو درست کنه. گفتیم زایمان زود هنگام برای زازل اتفاق افتاد و 2 هفته بعد از این زایمان ویلیام دوباره اون کثافت‌های درونش رو نشون میده. بعد از مدت‌ها زازل تونسته بود یه ذره ارتباط بین ویلیام و یکی از خواهراش رو اوکی کنه، خوب کنه. چیکار داره میکنه چارلی؟ واسه خودش دنیایی داره. اینو انداختی یه دقیقه. اوکی، میگه به پتوم دست نزن، دوست داره اینطوری باشه. anyway برگردیم به داستان. بعد از مدت‌ها میتونه ارتباط بین یکی از خواهراش با ویلیام رو اوکی کنه و این خواهرش برای شام دعوتشون میکنه اینا رو خونه خودشون. همون 2 هفته بعد از ازدواجش. همون شبی که رفته بودن شام بخورن، سر میز شام ویلیام یه صحنه‌ای میبینه که اصلا خوشش نمیاد. حالا فکر نکنید صحنه خیلی صحنه مثلا عجیب و خاصیه. زازل گوشیشو داده بود دست شوهر خواهرش، داشتن راجع به یه چیزی با هم صحبت میکردن. شوهر خواهرش برمیگرده میگه مثلا اینجا اگه فلان کلیکو بکنی فلان آپشن به وجود میاد، یه همچین حالتی. و همین باعث شده بود که ویلیام بسیار خشمگین شه که تو چرا داری از شوهر خواهرت کمک میگیری؟ حالا این موضوع هم بماند که اصلا خیلی از این آدمایی نبود که علم تک و کامپیوتر رو اینا داشته باشه خودش، بگیم حالا نرده و مثلا خیلی مخ کامپیوتره. نه، همه بحثش این بود که تو چرا با شوهر خواهرت صحبت کردی؟ شماها با هم یک سر و سری دارید، اگه نداشتین که اصلا با هم صحبت نمی کردین. و واقعا یه حالت خیلی سیکیه، نمیدونم. انقدر عصبانی میشه، انقدر خشمگین میشه که کل صورتش قرمز شده بود و زازل اینطوری بودش که مثلا دلم نمیخواد با این آدم برم خونه. میدونست به محض اینکه پاشون برسه خونه ویلیام میخواد منفجر شه و یک دعوای بسیار شدیدی را بندازه که در ادامه این دعوا زازل قرار حسابی کتک بخوره. چند هفته دیگه بزنیم جلو. زازل بسیار شکسته شده. اون زنی که ما اوایل پرونده ازش صحبت کردیم بسیار زیبا بود، بسیار هات بود، سکسی بود، باهوش بود، هنرمند بود، خلاق بود، اجتماعی بود، دایره دوستاش بزرگ بود، چند تا جای مختلف کار میکرد، بسیار مستقل بود. اصلا انگار مرده و هیچ خبری از اون شخصیت نبود. اصلا زازل شده بود یکی دیگه، شده بود یک آدمی که روحش، روانش مرده و فقط فیزیکش داره تکون میخوره. همچنان داشت دانشگاه میرفت، همچنان داشت یه سری آموزش میدید برای خشونت خانگی، ولی حقیقتا این آموزش ها نتونسته بود خیلی بهش کمک کنه.
به این نتیجه رسیده بود که ویلیام به هیچ عنوان تغییر پذیر نیست، به هیچ عنوان این آدم تغییر نمیکنه، این آدم داره بدتر میشه که بهتر نمیشه و فقط توی این فکر بود که من هر چی زودتر درسم رو تموم کنم، مدرک دانشگاهیمو بگیرم، بتونم یه جا یک کار درست و حسابی پیدا کنم، چون با مثلا کار توی سوپرمارکت و فروشگاه و اینا واقعا نمیتونست مخارج خودش و 3 تا بچه رو تامین کنه. بتونم با مدرک دانشگاهی یه ذره میزان حقوقم رو ببرم بالاتر، یک شغلی پیدا کنم و دست بچه هامو بگیرم و از این زندگی بیام بیرون. یه حالتی شده بود که توی جهنمی گیر کرده بود و این جهنم مدام براش مثل لوپ داشت تکرار میشد و نمیتونست ازش خلاص شه. یه مقدار بزنیم جلو برسیم به 9 دیسمبر، موقعی که 1 ماه زایمانش رو زازل انجام داده، یعنی 2 هفته بعد از اون درگیری و دعوایی که خونه خواهرش با ویلیام داشته و باز هم زازل راهی بیمارستان میشه. برای چی رفته بود بیمارستان؟ به خاطر اینکه یک زخم خیلی عمیقی پشت سرش به وجود اومده بود. پرسنل بیمارستان اینطوری بودن که دیگه زازل رو میشناختن، دیگه عادت کرده بودن به اینکه مدام زازل رو ببینن. هر بار زازل میرفت یا یک کوفتگی داشت یا یک کبودی داشت یا یه جاش مو برداشته بود یا یک زخم بسیار عمیقی داشت. چند بار بهش پیشنهاد دادن با پلیس تماس بگیر، ولی زازل وحشت داشت، چون میدونست که اگر این بار پلیس بیاد ویلیام رو دستگیر میکنه. میخوان چیکار کنن؟ میخوان این بار به جای 19 روز مثلا 29 روز بندازنش زندان. میدونی یعنی پلیس هم در این پرونده تپه سالم نذاشته، که در واقع تو خیلی از پرونده هایی که مربوط به خشونت خانگی تپه سالم نذاشته. من یادم میره. anyway میدونست پلیس میاد یه مدت خیلی محدودی این آدم رو دستگیر میکنه و در نهایت که این آدم آزاد میشه، در نهایت که باز میاد تو زندگی من و قطعا این بار با خشم خیلی بیشتری میاد، چون چندین بارم ویلیام تهدیدش کرده بود. گفت ببین اگه مثل سری قبل که زنگ زدی پلیس اومد باز این کارو بکنی، به فکر اون روزی که من از زندان میام بیرون باش. اگه تا الان گذاشتم زنده بمونی، اگه من یه بار دیگه به خاطر شکایت تو برم زندان و بیام، دیگه رنگ زندگی و نفس کشیدن رو نمیبینی. و این تهدیدها رو خیلی جدی و زیاد انجام میداد برای زازل. برای همین زازل اینطوری بود که نه، من هر چقدر هم کبود بیام بیمارستان اوکیه، نمیخوام پای پلیس بیاد وسط، چون پلیس کاری نمیتونه بکنه. اون روزی که رفت بیمارستان به خاطر خراش خیلی بزرگی که سرش برداشته بود، پرسنل بیمارستان دیگه وای نستادن خود زازل زنگ بزنه، خودشون با پلیس تماس میگیرن. پلیس میاد و انقدر زازل از ویلیام میترسید که به پلیس دروغ میگه. اونجا نمیگه که من دوست پسرم این کارو کرده، نمیگه که پارتنرم، البته نه دیگه الان ازدواج کردم با هم عذرخواهی میکنم، نمیگه که همسرم این کارو کرده و همسرم من رو کتک زده. میگه که من داشتم تو خیابون راه میرفتم، یه غریبه‌ای بهم حمله کرد و بر اثر اون حمله این خراش به وجود اومده توی سرم. یه خاطره خیلی تلخ دیگه برای چند روز بعد، ویلیام یه سری مواد غذایی و اینا واسه تو خونه میخواست و یه پول واقعا ناچیزی، یه پول خیلی کمی به زازل میده که برو این مواد رو مثلا برای من تهیه کن، برو از سوپرمارکت جایی مواد غذایی رو بگیر. این پولی که داده بود خیلی کم بود و تمام اون لیستی که ویلیام نیاز داشت رو زازل نمیتونست باهاش خرید بکنه. چی کار میکنه؟ از ترس این که نکنه من تمام مایحتاج رو نخرم برم خونه ویلیام عصبانی شه، وسط خیابون شروع میکنه به گدایی کردن. وای میسته به گدایی برای اینکه بتونه یه پولی جمع کنه تا اون چند تا قلمی که مونده نتونسته بخره رو بخره، بره خونه و صدای ویلیام در نیاد، بینشون درگیری به وجود نیاد. با وجود این کار بازم وقتی میرسه خونه، ویلیام سر یه موضوع دیگه شروع میکنه با زازل دعوا کردن، بهش حمله میکنه و به شدت کتکش میزنه. اصلا زازل تبدیل شده بود به کیسه بوکس تمرینی این آدم، تبدیل شده بود به یه شیئی که این آدم هر وقت دلش میخواد بهش حمله کنه و خشم مهار نشده و بیمارگونش رو روی زازل خالی کنه. زازل در حالی که داشت به شدت کتک میخورد تلفن رو بر میداره، با مادرش تماس میگیره. مادرش پشت خط صدای ضربه های ویلیام رو به دخترش میشنید، صدای زجه ها و ناله های دخترش رو میشنید، اما هیچ کاری نمیتونست بکنه چون که خیلی دور بود، رفته بود توی یک شهر دیگه
و خب با پشت تلفن کاری از دستش بر نمی اومد. اما یهویی میاد تو ذهنش که مادر بزرگ زازل بهشون نزدیکه. تلفن رو قطع میکنه، به سرعت با مادر بزرگ زازل تماس میگیره. مادر بزرگ زازل میرسه و میبینه که زازل با 3 تا از بچه‌هاش از جمله نوزاد تازه متولد شدهش کنار خیابون وایسادن. بارون داشت میومد، زیر بارون خیس. مادر بزرگش زازل و بچه‌ها رو سوار ماشین میکنه و تلاش میکنه که برای چند ساعت از اون کابوس دورشون کنه. اما خب متاسفانه این آرامش زیاد دووم نمیاره. ویلیام سوار ماشین شده بود، دنبالشون کرده بود، تا یه مرکز خریدی تعقیبشون کرده بود. وقتی که پیداشون میکنه میپیچه جلوشون، نگهشون میداره، انقدر زازل رو تهدید میکنه که من نه تنها مثلا خودتو فلان میکنم بلکه مادر بزرگت هم اینجوری میکنم، مادرت هم اونجوری میکنم. انقدر تهدید میکنه که یا همین الان برمیگردید خونه یا من تهدیدهامو عملی میکنم، که زازل متقاعد میشه، به مادر بزرگش میگه اوکی بذار ما برگردیم خونه، من شرایط رو کنترل میکنم. میدونید ترسیده بود دیگه، میگه این آدم دیوونه است، این آدمی که با منی که زنشم و بچه مشترک با هم داریم، مادر یک بچهش هستم، اینجوری رفتار میکنه، با مادر و مادر بزرگ من ممکنه خیلی بدتر از اینا رفتار کنه و واقعا یک بلای سرشون بیاره. واقعا هم توی اون لحظه انتخابی نداشت، گزینه دیگه‌ای به جز تحمل کردن این جهنمی که براش به وجود اومده بود نداشت. برای همین چیزاست که من میگم خروج از روابط سمی خیلی سخت‌تر و پیچیده‌تر از اون چیزیه که ما فقط در حد چند دقیقه یا چند ساعت توی پرونده‌های جنایی میشنویم. شخصی که توی خشونت خانگی توی چنین چرخه‌ای گیر کرده، شخصیتش خورد میشه، اعتماد به نفسش گرفته میشه، توان جنگیدن نداره دیگه، از یه جایی به بعد نمیتونه بیاد بیرون. ما از بیرون داریم اون رابطه رو نگاه میکنیم، توی جای گرم و نرم نشستیم با یک اعتماد به نفس بالا، با نالج بالا، اعتماد به نفسی که چسبیده به سقف و جاج میکنیم که خب میومدی بیرون. ولی واقعیت، امیدوارم واقعا برای هیچ کس اتفاق نیفته، ولی واقعیت خیلی تلخ‌تر از اینه. واقعیت اینه که بیرون اومدن از چنین روابطی بسیار سخته. برسیم به 17 دیسمبر، نزدیک به کریسمسه. زازل با مادر بزرگش رفته بود خرید، میخواست برای بچه‌هاش کادوی کریسمس بگیره. برنامه‌ش این بود که من میخوام بهترین کادوی کریسمس رو برای بچه‌هام امسال بگیرم، میخوام بهترین جشن کریسمس رو داشته باشن، یه ذره دور باشن از این اتفاقهایی که این همه مدت برای مثلا من افتاده. خب بچه‌هام شاهد تمام این خشونت‌ها بودن دیگه، یعنی ویلیام اونطوری نبود که بگیم ما الان بچه‌ها دارن نگاه میکنن و زازل رو کتک نزنه. حالا جلوتر ما به این مسائل میرسیم، اما در این حد اینو تو ذهنتون داشته باشید ویلیام جلوی همه، جلوی بچه‌ها، جلوی همه قشنگ زازل رو کتک میزد. anyway زازل اون روز هر چیزی که میتونست در توان مالیش بود رو تهیه میکنه، هر کاری که میتونست، هر تدارکاتی که ببینه بچه‌ها رو خوشحال کنه انجام میده. میخواست شادی رو دوباره بتونه به خونه برگردونه، اما خب ویلیام اون روز رو هم خراب کرد. برسیم به 24 دیسمبر، شب قبل از کریسمس، که داستان وحشتناک زندگی زازل با این آدم به اوج خودش میرسه. اون شب زازل و ویلیام خونه یکی از همسایه‌هاشون برای شام قبل از کریسمس دعوت شده بودن. یک مهمونی داشتن و زازل و ویلیام رو هم دعوت کرده بودن. همه چیز اولش اوکی بود، همه خوشحال بودن. زازل لباسای قشنگ پوشیده بود، میگفتن، میخندیدن، رقص، شادی، غذاهای متنوع. اما یک مقدار که بیشتر توی اون مهمونی میمونن، یک درگیری بین زازل و ویلیام اتفاق میفته. مشخص نیست دقیقاً این درگیری به خاطر چی بود، یعنی کی از چه موضوعی عصبانی شده بود. چه موضوعی که موضوع سر تنها موندن بچه‌هاشون توی خونه بود، یعنی این بچه‌هاشون رو خونه تنها گذاشته بودن که بیان به این مهمونی. ولی مشخص نبود زازل از این موضوع عصبانی بود، ویلیام از این موضوع عصبانی بود. اینش منظورم اینه، مشخص نیست. توی همون مهمونی با هم شدیداً دعواشون میشه. در واقع یه دختر 8 ساله، یه دختر 3 ساله و یک نوزاد 7 هفته‌ای توی خونهشون تنها مونده بودن. با هم شدیداً دعواشون میشه و با خشم و عصبانیت و دعوای شدید اون مهمونی رو اون شب ترک میکنن.
همین که در آپارتمان رو پشت سرشون میبندن، ویلیام شروع میکنه به فریاد زدن و زازل اینجوری بود که دیگه نمیتونست تحقیرهای ویلیام رو تحمل کنه. زازل هم شروع میکنه فریاد زدن، تو روی ویلیام وای میسه. خب این خشم ویلیام رو چند برابر بیشتر میکنه. ویلیام شروع میکنه لوازم خونه رو این ور اون ور پرت کردن، زازل رو هل دادن، اما زازل وایساده بود، داشت دفاع میکرد از خودش، خشمگین بود، عصبانی بود. اون هم داشت سر ویلیام فریاد میزد. این درگیری لفظی و فش و فشکاری و کوبیدن در و تخته به هم دیگه انقدر شدید میشه که دختر 8 سالشون از خواب بیدار میشه، میاد توی حال وای میسه و تلاش میکنه که بین زازل و ویلیام یک صلحی برقرار کنه، مثلا چی میگن، واسطه بشه. ولی واقعیت اینه یه دختر بچه 8 ساله توی چنین شرایطی چه کاری آقا دستش برمیاد؟ همون موقع جلوی چشمای این دختر کوچیک 8 ساله ویلیام شروع میکنه به کتک زدن واقعا وحشیانه زازل. زازل رو برای بار دوم هل میده. زازل بدجور میخوره روی زمین، با زور خیلی زیادی زازل رو هل داده بود. زازل با فریاد و داد التماس میکرد که دست از سرم بردار، ولم کن. صداها انقدر زیاد بود که همسایه ها همه شنیدن اون شب این 2 نفر دارن با هم دعوا میکنن. در واقع دعوا که میشنیدن ویلیام داره یک خشونت خیلی زیادی نشون میده، اما هیچ کدومشون هیچ اقدامی نکردن. شاید به این خشونت ها عادت کرده بودن، فکر میکردن بین این زوج کاملا عادیه چنین خشونتی، اما حقیقت اینه اون شب میتونستن با یک تماس زندگی زازل رو نجات بدن. دعوا و خشونت وحشیانه ویلیام تا ساعت 1:15 ادامه پیدا میکنه. زازل که به شدت آسیب دیده بود میتونه از آپارتمان فرار کنه، اما قبل از اینکه بتونه کمک بگیره، قبل از اینکه توی خیابون کسی رو واسه کمک پیدا کنه، ویلیام دنبالش میره، محکم دستاشو میگیره، میکشتش روی زمین، در واقع میکوبونتش روی زمین و بعد میکشتش و میبرتش داخل خونه. نکته دردناکتر اینه که یکی از همسایه‌های این صحنه رو دیده بود که ویلیام داره یک زنی رو روی زمین میکشه و میبره به سمت خونه‌شون، اما باز هم با پلیس تماس نگرفت، هیچ کاری نکرده بود. خیلی عجیبه. مگه آدم چقدر میتونه هویج باشه توی زندگیش؟ چقدر شما باید به بیخیالی رسیده باشی که چنین صحنه‌ای رو ببینی و با پلیس تماس نگیری؟ بعد از اینکه ویلیام زازل رو به زور دوباره برد وارد آپارتمان شدن، محکم هلش میده زازل رو به سمت یه میزی که داشتن. این میز شیشه‌ای بود. زازل میفته روی این شیشه میشکنه، تیکه های شیشه فرو میره توی بدن زازل. و حالا قسمت وحشتناکتر ماجرا اینجاست. ویلیام دختر 8 سالشون رو مجبور کرد که تیکه های شیشه رو از بدن مادرش بیرون بکشه. یه بچه کوچیک با ترس و وحشت داشت تیکه های شیشه رو از بدن مادرش بیرون میکشید و با خون و درد مادرش دست و پنجه نرم میکرد. شدت این زخم‌ها و پارگی‌هایی که بر اساس فرو رفتن شیشه خورد شده میز رو بدن زازل به وجود اومده بود خیلی شدید بود. ولی خب انگار قرار نبود اون شب این کابوس وحشتناک تموم شه. ویلیام دست زازل رو میگیره، به زور میبرتش داخل حموم، میندازتش توی وان حموم. به خیال خودش میخواست آب بگیره رو بدن زازل، روی زخمهاش، که تمام آثار خشونت و زخمها از بین بره. اما یه چیزی توی زازل تغییر کرده بود. انگار زازل دیگه اون زن جنگجویی که همیشه تلاش میکرد دوباره بعد از تمام کتکها بلند شه و روزش رو از نو آغاز کنه نبود. انگار یه نیروی داخل بدنش کم شده بود، انگار خسته شده بود، انگار رها کرده بود، انگار دیگه نمیتونست تقلا کنه. انگار بدنش داشت میگفت بس دیگه، تا کی تو میخوای هر روز با صورت کبود از خواب پاشی و تظاهر کنی به اینکه همه چیز اوکیه و خیلی قوی روزت رو شروع کنی به آغاز کردن. بدنش ضعیف شده بود، باهاش همکاری نمی کرد. به علاوه اینکه خون زیادی هم از دست داده بود، گفتم شدت بریدگی که بر اثر شیشه ها براش به وجود اومده بود خیلی زیاد بود و کم کم داشت هوشیاریشو از دست میداد. توی وان حموم نمیتونست خیلی خودش رو سر پا نگه داره. ویلیام میبینه که زازل چشماش داره بسته میشه، داره از حال میره و هی تلاش میکرد که به هوش بیارتش. آب میریخت رو صورتش، ضربه میزد به صورتش، اما فایده نداشت و زازل هی چشاش بسته و باز میشد.
آخرین تلاشی که انجام میده برای بهوش نگه داشتن زازل این بودش که بلند میشه، زازل رو بلند کنه، دستش رو مثلا بگیره و از وان بیارتش بیرون، اما دستش لیز میخوره، زازل از دستش میفته توی وان و سرش محکم میخوره به لبه وان. بعد از این ضربه زازل یک ناله خیلی ضعیف و خفیفی میکنه، انگار که خیلی دردش گرفته بود ولی نداشت که بخواد حتی ناله کنه و بعد چشماش بسته میشه و سکوت همه جا رو فرا میگیره. دختر 8 سالشون داشت این صحنه ها رو میدید. ویلیام بهش میگه که برو تو اتاقت بخواب. بدن زازل رو بلند میکنه، میبره توی یه اتاقی، روی تخت میندازتش و خودش میره روی یه تخت دیگه راحت میگیره میخوابه. اما چیزی که چند ساعت بعد انجام میده، نمیدونم باید براش چه کلمه‌ای پیدا کنم، میذارم اینو کامنت خودتون بنویسید، واقعا جاج کردنشو میذارم به عهده خودتون. چه کاری بود؟ زازل الان مرده و ویلیام همین موضوع رو فهمیده بود که زازل نبض نداره، قلبش نمیزنه، نفس نمیکشه و مرده. نصف شب نوزادشون شروع میکنه به گریه کردن و شیر میخواسته. ویلیام بلند میشه، نوزادشون رو بر میداره، میذاره روی بدن بیجون زازل تا از سینه های مادری که دیگه جون نداره، مرده، این بچه تغذیه کنه. یعنی تو چقدر میتونی انگل باشی که چنین کاری رو انجام بدی. صبح روز کریسمس سال 2011 از راه میرسه. روزی که زازل از چندین هفته قبل براش برنامه ریزی کرده بود. تصمیم داشت این کریسمس رو برای اعضای خانواده‌اش، برای بچه‌هاش در واقع خیلی عالی برگزار کنه. رفته بود براشون کلی کادوهای آنچنانی و با ارزش خریده بود. دخترها از خواب بیدار شدن، دیدن کنار درخت کریسمس یک عالمه کادوه. هیچ وقت توی زندگیشون این همه کادو نداشتن. با خوشحالی و هیجان میرن کادوها رو باز کنن و میبینن که مادرشون روی مبل نشسته. ساکت، بی حرکت و بدون هیچ لبخندی. در واقع چند ساعت قبل از اینکه صبح بشه، قبل از اینکه دخترها بیدار شن تا کادوهاشون رو باز کنن، ویلیام یه گل دیگه کاشته بود، جسد زازل رو برداشته بود، گذاشته بود روی یک مبلی که کنار درخت کریسمس بود، لباسهای زازل رو عوض کرده بود، یه لباس دیگه تنش کرده بود، یه عینک آفتابی به چشم زازل زده بود که اون کبودی‌های شدید و آسیب‌های خیلی زیادی که بهش وارد شده کمتر مشخص شه و در واقع داشت تظاهر میکرد که مادرتون زنده است. بعد از اینکه این کار رو کرده بود، بچه‌ها رو، دخترها رو صدا کرده بود که بیاید کادوهای کریسمستون رو باز کنید. این در حالیه که مادرشون مثل یک عروسک بیجون افتاده روی مبل و جونش رو از دست داده. اما این مرد شیطان صفت، واقعا فکر می‌کنم شیطونم یه وقتا یه سری کارا رو که ما تو پرونده‌های جنایی می‌بینیم انجام نمیده. اسمش بیچاره بد در رفته. این مرد 3 نقطه که باز دوباره خودتون تو کامنت ها بنویسید، در خجالتش درآید، من نمیتونم بگم، یه کار دیگه میکنه. بچه‌ها میفهمن که خب مادرشون اصلا باشون صحبت نمیکنه، هرچی هی صداش میزنن، هرچی دارن جیغ میزنن، فریاد میزنن از خوشحالی، مادرشونش ریاکشنی نشون نمیده و دیگه خب چه خوابی عمیقی تو هستی که هیچ جوابی نمیتونی بدی. و یه ذره تعجب میکنن، به ویلیام میگن مامان چرا هیچ ریاکشنی نشون نمیده و ویلیام حرف خیلی چرتی میزنه. برمیگرده میگه که مامان دیشب رو خراب کرده، مامان اصلا مسئولیت پذیر نیست، دیشب تا صبح حسابی مشروب خورده، مست کرده، الانم مست افتاده روی مبل و خوابیده. خیلیه، یعنی شما قتل انجام دادی و بعد میندازی شرایط رو، موقعیت رو تقصیر مقتول، یعنی واقعا next level. اما اون دختر 8 ساله زازل که تمام اون صحنه ها رو شب قبل دیده بود، میفهمه که ویلیام داره یه چیزو الکی میگه و یه جای کار میلنگه. خب دیده بود که ویلیام چقدر وحشیانه مادرش رو زد، دید که مادرش رو پرت کرد روی میز، دید که بردش به زور توی وان همه این چیزا رو دیده بود و حس خوبی نداشت. نزدیک مادرش میشه، دستشو میذاره رو دست زازل و وقتی میبینه که دست زازل سرده، سفته، تکونش میده و میبینه زازل هیچ تکونی نمیخوره، میفهمه که مادرش خواب نیست، مادرش احتمال خیلی زیاد جونش رو از دست داده. زازل دیگه نفس نمیکشید،
توی سکوت اون دختر 8 سالش، من اسمش رو نمیدونم به خاطر اینکه توی منابع ذکر نکردن، دختر 8 ساله با یه صدای خیلی لرزون و بغض‌آلود میگه که مامان، تکونش میده اما خب باز هیچ جوابی نمیگیره. کابوس هایی که هر شب شاهدش بود این بچه، بعدها حالا میگه هر شب کابوس میدید که من دیدم مثلا مادرم مرده و مادرم دیگه نیست. خب این کابوس ها رو برای چی میدید؟ به خاطر کارهایی که ویلیام میکرد دیگه. کابوس هایی که هر شب میدید الان به واقعیت تبدیل شده بود. بدن زازل الان داشت سرد و سردتر میشد، سفت و سفت‌تر میشد و ویلیام توی یک بحرانی گیر کرده بود. همیشه بعد از کلی کتک زدن زازل به نحوی نجات پیدا میکرد، اما این بار نه. این بار جونش رو از دست داده بود. این بار زازل دیگه بیدار نشده بود، دیگه نتونسته بود صبحش رو آغاز کنه. ساعت 9 صبح، یعنی ببینید چقدر از مرگ زازل گذشته، چندین ساعت، بالاخره تصمیم بگیره که تماس بگیره، اما نه با 911 بلکه به مادر زازل زنگ میزنه به مادر زازل، میگه که ما شب قبل با هم دعوامون شد، زازل حسابی مست کرده، مثل اینکه تو عالم مستی خورده زمین و سرش ضربه خورده حالا به یه جایی. میگه از ساعت 2 نصف شب من هر کاری کردم دیگه به هوش نیومده. مادرش سایدل شروع میکنه التماس کردن که خواهش میکنم آمبولانس رو خبر کن، ولی ویلیام با خونسردی میگه که من وقت این کارا رو ندارم، آمبولانس بخواد بیاد میخواد خیلی وقت منو بگیره، کلی امروز کار دارم که باید انجام بدم. ای توف تو ذات تو بیاد مرد. نیم ساعت از تماسش با مادر زازل گذشته. مادر زازل به مادر بزرگ زازل، یعنی مادر خودش، هم خبر داده که همچین اتفاقی افتاده. مادر بزرگش سلی داره زنگ میزنه به ویلیام، داشت التماس میکرد که خواهش میکنم با آمبولانس تماس بگیر، به پلیس زنگ بزن. و ویلیام پشت تلفن با مادر بزرگ زازل اینطوری بود که نه، من اگه زنگ بزنم پلیس بیاد ممکنه به من اتهام وارد کنن، ممکنه به من مشکوک بشن و کار من بیفته زندان. پس تو خودت میدونی یه کاری کردی که قطعاً پاتگیره دیگه. در نهایت وقتی خیلی از سیبیلینگ های زازل هم شروع میکنن با ویلیام تماس گرفتن که بابا زنگ بزن پلیس بیاد وگرنه ما خودمون زنگ میزنیم، میبینه دیگه چاره ای نداره، دور و بر ساعت 10 صبح بالاخره با 911 تماس میگیره. توی این تماس همون حرفهایی که به مادر زازل زده بود رو میزنه. میگه که همسر من دیشب مست کرده، تو عالم مستی سرش به جا خورده و من فکر میکنم که ضربه مغزی شده. اما خب همونطوری که اول پرونده گفتم، وقتی نیروی پلیس و امدادگرها وارد خونه میشن و صحنه رو میبینن، خونه رو میبینن، میفهمن که نه، وضعیت، داستان چیزی فراتر از این حرفهایی بوده که ویلیام پشت تلفن زده. همه جا پر از خون بود، روی کابینه، توی حموم دستشویی، روی زمین، روی لوازم، حتی روی سری از اسباب بازیای بچه ها هم پر خون بود. یه قسمت خونه پر خورده شیشه بود، اون شیشه ها پر خون بود. بعضی از این خونا خشک شده بود، بعضی از این خونا هنوز تازه بود، انقدر شدتش زیاد بود هنوز تر مونده بود، هنوز خشک نشده بود. و مادری که تلاش داشت تا یک کریسمس ماجیکال، یک کریسمس مثلا فوق‌العاده رنگی جادویی برای بچه‌هاش بسازه، الان خودش تبدیل شده بود به یک صحنه بسیار وحشتناک که انگار از دل فیلم ترسناک اومده بیرون. جسدی که همجوری روی مبل نشسته، لباساش عوض شده، عینک روی چششه و چندین و چند ساعت از مرگش گذشته. اتفاقا همین نکته هم نظر پلیس رو جلب میکنه. پلیس میبینه همه جای خونه پر از خونه بجز شخصی که از دنیا رفته یا حالا مقتول. لباسهای مقتول ذره خون روش نداشت. لباسهای زازل هیچ خونی روش وجود نداشت و خب دلیلش رو ما میدونیم دیگه، به خاطر اینکه ویلیام برده بودتش حموم و کامل توی وان حموم شسته بودش. بعدش که زازل مرده بود و دیگه خونریزیاش بند اومده بود، لباسش رو عوض کرد و آورده آماده مثل یه عروسکی، مثل یه شیئی روی مبل انداختتش و حالا بقیه ماجرا. جسد رو میبرن به پزشکی قانونی. پزشکی قانونی بعد از کالبد شکافی دلیل مرگ زازل رو اعلام میکنه: خونریزی مغزی به دلیل ضربه شدید به سر.
این نتیجه با شواهد موجود توی آپارتمان و شهادت اعضای خانواده هم کاملا همخونی داشت. اما با وجود تمام این شواهد قوی، محاکمه ویلیام 9 سال طول میکشه. ویلیام رو اون روز دستگیر میکنن، میندازنش زندان و 9 سال طول میکشه تا دادگاهش شروع شه. ویلیام فقط با وثیقه $1,000,000 میتونست بیاد بیرون که خب این پول رو به خوابش هم نمیتونست ببینه، همچین پولی نداشت، پس مجبور بود انقدری توی زندان بمونه تا دادگاهاش آغاز شو، حالا ببینه حکمش چیه. دلایل خیلی زیادی پشت این تأخیر بود. مهمترین شرایط سیستم قضایی آمریکا بود. ببینید گزارش‌ها نشون داده که مردای سیاه‌پوست 50% بیشتر از مردای سفیدپوست قبل از محاکمه بازداشت میشن. یعنی مثال میزنم، اگر الان به جای ویلیام یک مرد سفیدپوست دقیقاً همین جنایت ها رو، همین خشونت ها رو انجام میداد، خیلی سریعتر دادگاهاش آغاز میشد. از این نظر منظورمه. این تأخیر درسته به ضرر ویلیام بود، درسته که چندین و چند سال مجبور شد توی زندان بدون اینکه شرایطش رو بدونه و توی بیخبری سر کنه، داشت به سر میبرد. خب درسته این شرایط اذیت کننده است از نظر منتالی، اما فراموش نکنیم که برای اعضای خانواده شخص قربانی هم میتونه بسیار اذیت کننده باشه. به ضرر اعضای خانواده، به ضرر خود زازل بود. خانواده‌اش برای اجرای عدالت باید سالها صبر میکردن. روزی نبود که پرونده بچهشون رو پیگیری نکنن و ببینن که آیا تاریخ دادگاهش تعیین شده یا نه. یعنی این تأخیر به معنی عدم اجرای عدالت برای زازل و حتی بسیاری از زنان رنگین پوست دیگه بود. زنانی که توی روابط خشونت‌آمیز گرفتار شده بودن و حتی بعد از مرگ باید کلی صبر میکردن تا عدالت براشون اجرا شه. باز من دوباره یک آماری داشتم برای این پرونده بررسی میکردم، تحقیق میکردم، اون چون میخوام همه چیز واقعا با آمار دقیق و به روز بهتون بدم. این آمار میگه که قربانی‌های سیاه‌پوست در خشونت خانگی کمتر از قربانی‌های سفیدپوست به عدالت میرسن. این تحقیق بیسش روی سالهای 2016 تا 2020 داره میگه که توی این سالها فقط 6.7% از پرونده های خشونت علیه زنان سفیدپوست به دادگاه کشیده میشه و این عدد برای زنان سیاه‌پوست حتی کمتر هم هست، یعنی 5.5% میشه. حالا علاوه بر مسائل قضایی و سیستم افتضاحی که وجود داره و مسائل نژادی و این چیزهایی که بیان کردیم، یک دلیل دیگه هم داشت که دادگاه یه ذره دیر اوکی شد، دیر آغاز شد. اونم به خاطر دختر زازل بود. اون زمان دختر زازل 8 سالش بود. خب یکی از شاهدهای اصلی توی این پرونده بود. همه چیز رو دیده بود، بارها و بارها شاهد کتک خوردن‌های مادرش بود، شاهد اتفاقهای اون شب بود، خودش کسی بود که مجبور شده بود شیشه ها رو از بدن مادرش خارج کنه، در بیاره. و من بهتون اینو گفتم بارها تو پرونده ها که خیلی وقتها کودکان رو وقتی 8 9 10 سال انقدر سنشون کمه وارد دادگاه نمی‌کنن و تفکر دادگاه و قاضی اینطوری بود که یه ذره این بچه بزرگتر شه، با این تراماها بتونه دست و پنجه نرم کنه، بتونه اینها رو پشت سر بذاره، سنش بیشتر شه و بتونه به عنوان شاهد توی دادگاه وایس توی جایگاه شهادت بده و شاهد اصلیه دیگه، شاهد کلیدیه. به هر حال میدونید وقتی که سنش کم باشه، وقتی مثلا 8 سال است، اظهاراتش ممکنه خیلی بر اساس ترس و احساسات باشه یا حتی اون کنترلگری که ویلیام روی تمام بچه‌ها داشت. بالاخره توی مارچ سال 2021 دادگاه‌های ویلیام بعد از 9 سال آغاز میشه و ویلیام بعد از گذر 9 سال هنوزم داشت شکر خودشو میخورد. هنوزم داشت میگفت نه اتفاقی بوده، خودش مست کرده و سرش خورده به یه جا. میگه زازل خودش مست کرده، خودش با من دعوا رو انداخته بود، تو عالم مستی رفته خورده روی شیشه، بدنش زخمی شده بود، بعدش هم مثل که رفته تو دستشویی حموم و سرش خورده به یه جا. اما دادگاه ها یه تفاوتی داشت حالا که با 9 سال تأخیر آغاز شده بود. دختر 8 ساله زازل الان یک نوجوان 17 ساله بود. چالی داره چیکار میکنه؟ آره داشتم میگفتم الان دیگه یک نوجوان 17 ساله است که میتونه همه چیز رو
داستانهایی دارم من با چارلی که میتونه همه چیز رو توی دادگاه شهادت بده، تمام اتفاقهایی که براش افتاده رو بیاد و بگه. توی جایگاه حاضر میشه با یک شهامت، با یک شجاعت واقعا ستودنی همه چیز رو تعریف میکنه. تمام اتفاقهایی که شب کریسمس افتاده بود رو، تمام رفتار ویلیام رو، هر آنچه که من برای شما تعریف کردم رو توی دادگاه مطرح میکنه. میگه که چطور ویلیام مادرش رو توی همه اتاقای خونه کتک میزد، چطور وقتی مادرش سعی کرد فرار کنه ویلیام دنبالش رفت، از بیرون کشیدش داخل خونه، از موهاش میکشیدش روی زمین. همسایه‌ای که این صحنه ها رو دیده بود و هیچ اقدامی نکرده بود اون موقع میاد توی دادگاه شهادت میده. دختر زازل در ادامه توی دادگاه توضیح میده که بعد از شکستن اون میز شیشه‌ای توسط ویلیام که مادرش رو پرت کرده بود روی میز، مادرم هنوز زنده بود و اینکه تعریف میکنه چطور من مجبور بودم تیکه های شیشه رو از بدن زخمی مادرم بیرون بکشم. اما همه چیز وقتی وحشتناکتر شد که ویلیام مادرم رو برد حموم، بدنش رو توی آب سرد انداخت و شروع کرد به شستن زخم‌های تازش، در حالی که مادرم احتمالاً خیلی درد داشت، فقط حالش خیلی بدتر از این بود که بتونه مقاومت کنه. میگه من یادمه، من لحظه به لحظه اون اتفاقها رو یادمه، دیدم که مادرم توی وان حموم داشت کم کم بیهوش میشد ولی هنوز زنده بود، هنوز داشت نفس میکشید. میگه بعد از تمام این کارهایی که ویلیام مسببش بوده، بعد تلاش کرد مادرم رو از وان حموم بلند کنه و دستش لیز خورد و سر زازل محکم به لبه حموم خورد. میگه من حتی صدای آخرین آه و ناله خفیف مادرم بعد از ضربه خوردن سرش به وان حموم رو یادمه، آخرین صدایی که از مادرم توی ذهنم دارم و همونجا بود که فهمیدم مادرم دیگه بر نمیگرده. شهادت‌های دختر زازل کاملاً با هر آنچه که پلیس پیدا کرده بود مطابقت داشت، با تمام اتفاقهایی که روی بدن زازل دیده بودن، با نحوه به قتل رسیدنش، نحوه مرگش، با آثار جرمی که توی خونه زازل پیدا کرده بودن، با لکه‌های خونی که موجود بود، میزی که شکسته بود. همه اینها با خط زمانی که دختر زازل داشت تعریف می‌کرد جور در می‌اومد. در نهایت هیئت منصفه ویلیام رو مجرم اعلام میکنن به قتل درجه 2 و خشونت خانگی. دلیل اینکه بهش قتل درجه 1 ندادن، درجه 2 دادن، به خاطر این بودش که مرگ زازل بر اساس اتفاق پیش اومد، رخ داد، یعنی میخواست بلندش کنه سرش خورد. حالا درسته شاید واقعا این آدم اگر اصلا اون اتفاقم نمیافتاد جور دیگه ای زازل رو به قتل میرسون، در اثر کتک زدن زیاد زازل جونش رو از دست میداد، نمیدونیم. اما به هر حال لحظه ای که زازل سرش ضربه خورد اتفاقی بود و برای همین بهش قتل درجه 2 دادن و نه درجه 1. یکی از نقاط قابل توجه توی این پرونده که خیلی میخوام حواستون بهش باشه این بود که حتی اون لحظه ای هم که سر زازل محکم خورد به لبه حموم، اگر ویلیام همون لحظه با 911 تماس میگرفت میتونست جون زازل رو نجات بده. خیلی وقتها بعد از چنین ضربه هایی امکان احیای طرف وجود داره یا طرف همون لحظه جونش رو از دست نمیده، بدنش توی یک شاکی فرو میره، خیلی بخوام عامیانه بگم، و احتمال اینکه شما بتونی زنده برش گردونی هست و یا حتی میبینی نمرده هنوز، ضربانش خیلی اومده پایین. ولی ویلیام این کار رو نکرد. ویلیام چندین و چند ساعت وایساد و 9 صبح تازه با خانواده زازل، اونم نه با 911، تماس گرفت و چی گفت بهشون؟ گفت دخترتون مست کرده بوده واسه خودش و لیز خورده، سرش خورده به یه جا. در نهایت ویلیام به حبس ابد محکوم شد با گذراندن حداقل 15 سال و بعد درخواست برای آزادی مشروط، ولی 9 سالی که توی بازداشت بود از مدت حبسش کم کرد. این یعنی اینکه ممکنه به زودی توی سال 2027 آزاد شه، موضوعی که خیلی خانواده زازل رو عصبانی و ناراحت کرده، آزرده خاطر کرده، به وحشت انداخته. مادر بزرگ زازل، اسمش سالی بود دیگه، بعد از محاکمه گفت یه زمانی زازل عاشق رقصیدن بود ولی از وقتی با ویلیام آشنا شد دیگه نرقصید. همه زندگیشو این مرد نابود کرد.
یکی از دردناکترین حقایق این داستان اینه که زازل با همه رنج‌هایی که می‌کشید در حال گذروندن دوره‌های مشاوره برای قربانی‌های خشونت خانگی بود. توی آخرین مقاله‌ای که 1 ماه قبل از قتلش به کالجش ارائه داده بود درباره چرخه خشونت و راه‌های شناخت مراحل مثلا مختلف این خشونت خانگی نوشته بودش که چطور ابتدا با تنش شروع میشه، بعد به کتک کاری ختم میشه و در آخر فرد آزارگر با معذرت خواهی و ابراز شدید عشق قربانی رو دوباره توی این چرخه نگه میداره. در طول دادگاه دوستا و خانواده ویلیام خیلی تلاش کردن که بگن نه، رابطه اینا 2 طرفه تاکسیک بوده، 2 طرفه مسموم بوده، اینا 2 نفری به هم دیگه خشونت خانگی نشون میدادن. اما خب آسیب هایی که روی بدن زازل بود، بارها و بارهایی که رفته بود بیمارستان، اینا همه نشون میداد که نه، زازل هیچ وقت آدم خشونتگری نبوده. شاهد توی این پرونده خیلی زیاد بود، حالا همونطوری که من در طی داستان براتون تعریف کردم. ولی چقدر لجنه، حالا مثلا دوست شما یا بچه شما یک کسی رو کشته و سالیان سال داشته خشونت خانگی بهش نشون میداده. طرفداری کردن تا چه حد؟ بعد از مرگ زازل مادرش سایدل سرپرستی هر 3 تا بچه‌ها رو به عهده گرفت و تا به همین امروزی که من دارم برای شما ریکورد میکنم تلاش میکنه که یک فضای آرومی رو برای این 3 تا کودک به وجود بیاره، یک فضایی بدور از اون تنش‌هایی که ویلیام براشون توی خونه درست میکرد. با وجود تمام رنج‌ها و تجربه‌های افتضاحی که این بچه‌ها به دست آوردن، کسب کردن در کنار زندگی با ویلیام، اما الان یک زندگی راحتی دارن، یک شرایط خوبی دارن در کنار مادر بزرگشون. استاد کالجش مقاله ها و نوشته های زازل رو خیلی با دانشجوهای جدید به اشتراک میذاره، خیلی بهشون نشون میده، داستان زازل رو تعریف میکنه. الان زازل شده یک نمونه، یک زن مثال زدنی در رابطه با خشونت خانگی. استادش این مقاله ها رو نشون میده و میگه ببینید نمونه بارز یک زنی که همیشه تحت خشونت خانگی بود اما همیشه تلاش داشت که بتونه بقیه رو آگاه کنه، تلاش داشت که از این چرخه بتونه بیاد بیرون، اما متاسفانه خیلی دیر شد. پرونده امروز به اتمام رسید و مثل روال همیشگی چند ثانیه راجع به مقتولمون صحبت کنیم و باز دوباره بیاید سراغ من. زازل پرستن به عنوان مادری مهربون، زنی قوی و دانشجویی امیدوار به یاد همه میمونه که زندگی خودشو وقف کمک به دیگران و بچه‌هاش کرد. زازل ثابت کرد که حتی توی تاریکی مطلق نور امید میتونه مسیر زندگی خیلی از آدم‌ها رو روشن کنه. داستان زازل برای همیشه الهام بخش زنانی میمونه که برای نجات خودشون میجنگیدن و یا در حال جنگیدن هستن. یادش زنده و گرامی. مرسی که تا اینجا با من همراه بودید. این چند دقیقه آخری که من ریکورد رو کردم، یکی از همسایه هامون صدای تلویزیونش رو تا اینجا زیاد کرده و نمیدونم که داره میفته توی ریکورد یا نه و واقعا امیدوارم نیفته، چون اگر بیفته من خیلی عصبانی میشم و باید برم بهش یک هشداری بدم، چون که گند زده به ریکورد کردن من. امیدوارم واقعا نیفتاده باشه، ولی گاهی آدم چاره‌ای نداره که کاری نمیشه کرد. یعنی چند دقیقه آخر تلویزیونش رو روشن کرد. آره، چارلی هم که از این ور اومده این ور. بله دارم شما رو میگم، کی گفت بیای اینجا؟ واقعا روزایی که من با چارلی ریکورد میکنم خیلی کاتا بیشتر میشه، خیلی سخته، ولی خب انقدر که خودم حتما هر روز دارم بچه هم میبینم، ولی انقدر که دوستش دارید مثلا میگید چارلیو بیار دیگه، وقتایی که میرم تایم پیدا میکنم سختیاشو به جون میخرم دیگه، میارمش. ممنون با من تا اینجا همراه بودید. پرونده واقعا دردناک بود. امیدوارم وجود آقای چارلی از دردها و ناراحتی‌های این پرونده کمی کم کرده باشه. خیلی برای من پرونده دردناکی بود. ما خشونت خانگی خیلی زیاد با هم بررسی کردیم. البته ما سر همشون هم همینو میگم، ما میدونم همش دردناکه دیگه، مگه میشه دردناک نباشه؟ ولی این یکی واقعا احساس میکنم نکست لول بود. نمیدونم، این یارو ویلیام خیلی اصلا کاراش خیلی رو مخ من بود. یعنی یه جوری بود که من واقعا دلم میخواست هر ثانیه بهش فوش بدم. خیلی سخت آدم
هیچی نگه. امیدوارم که شماها در کامنت سکشن از خجالت این آدم در مورد بشه. البته بی‌ادبی نکنید لطفاً، به خاطر پروفایل خودتون میگم، یوتیوب حساس میشه رو پروفایلتون. در کمال ادب از خجالتش در بیاید. اگر که بار اول بود چهره من رو دیدید، نحوه کاور کردن من رو دوست داشتید و محو تماشای داستان شدید، فراموش کردید دکمه سابسکرایب رو بزنید، خیلی خوشحال میشم که سابسکرایب کنید. اگر زنگوله کنارش رو هم بزنید من خیلی خوشحال تر میشم، به خاطر اینکه وقتی ویدیو میذارم جزو اولین نفرها هستید که میتونید بیاید ببینید و خب چی از این بهتر، من آنلاینم و میتونیم توی کامنت سکشن با هم گپ بزنیم. یادتون باشه که حتما نظرتون رو در رابطه به دیگه دارم لال میشم، دیگه وقت بستن پرونده است. یادتون باشه نظرتون رو برای من حتما کامنت بذارید. من شدیداً کافی خونم اومده پایین، شدیداً به کافی نیاز دارم. سردت نیست مامان، من این پتو رو واسه روح پدر بزرگ مادرم اینجا انداختم، واسه چارلی انداختم که با اومده اینجا چسبیده به من که گرم شه. آره anyway یادتون باشه برای من حتما کامنت بذارید. به زودی با یه پرونده جنایی دیگه میام سراغتون. فعلا